سلام شکر عزیز، امیدوارم خوب صحتمند سر حال باشین. به یکی از ویدیوهای دیگه درسیتون خوش آمدین. امروز از فرم هفدهم کتاب فرم اصلی کانکور بخش ریاضیات چه کار میکنیم. اولین سوال را کار میکنیم امروز. سوال اول از این بخش است. سوال بسیار ساده، ممکن بعض شاگردان مشکل داشته باشه، از اون خاطر کار میکنیم. سوال است که f(x) مساوی است به 3 ضرب x به توان 10 ضرب ساین مربع a. در اینجا دو حرف a و x داریم، اما f(x) گفته ہے به این معنی که تابع از x وجود داره، یعنی متحول x است. وقتی x متحول بود 3 و ساین مربع a اعداد ثابت میشن. در این سوال مشتق دوم پرسان شده. مشتق دوم از سوال چون درجه خود سوال 10 مشتق اینا میانی پرسان شده. مشتق اینا مطور است که ضریبش ضرب n فاکتوریال. خب توان 10 مشتق دوم پرسان شده، این 10 فاکتوریال ضرب ضریب اینمی اعداد ثابت است 3 و ساین مربع a. سوال دوم که در این فرم است اون سوال تقریبا مشابه است. باید کار کنیم. سوال است که f(x) مساوی است به a به توان x ضرب e به توان x لن a. در اینجا گفته a بزرگ صفر است، مشتق را در نقطه صفر پیدا کنیم. f زبر صفر را گفته پیدا کنیم. a بزرگ صفر شرط است، یعنی یک عدد مثبت است، بخاطر که لوگاریتم تنها بر اعداد مثبت تعریف شده است. اینجا شما در کار میکنید که اول x را در توان بالا میبرین، یعنی خود سوال ساده میسازین. f(x) میشه a به توان x ضرب e به توان لن a به توان x. بعد از او قاعده لن میباشه عدد یولر یعنی e، و این قاعده هم قاعده خود سوال نمایی هم e است، یعنی دو قاعده که این چیز شما حل عدد لوگاریتمی میشه. پس f(x) مساوی است به a به توان x ضرب بجای از این عدد لوگاریتمی یعنی a به توان x را میگیریم. در اینجا از a ها یک دانه a میگیریم، توان ها که دیگه جمع میشن، x که x جمع شود 2x. یعنی سوال اصل f(x) مساوی به a به توان 2x است. اینا از سوال گفتم مشتق بگیرین. f زبر x مساوی است به مشتق از 2x 2 میشه، مشتق از a به توان 2x طور است که خود a به توان 2x را ضرب لن قاعده میکنیم. این مشتق است. من گفتم مشتق در نقطه صفر پیدا کنین. f زبر صفر گفته، از قدر بجای x شما صفر وضع میکنین. f زبر صفر میشه 2 ضرب a به توان 2 ضرب صفر خونه صفر ضرب لن a. هر عدد به توان صفر یک است، فقط 2 لن a میمونه. سوال بعدی سوال هفتم است. در این سوال پرسان شده که یک منفی تانجانت مربع 50 بر یک مثبت تانجانت مربع 50 مساوی به چند میشه. اگر شما فرمول یک منفی تانجانت مربع x بر 2 بر یک مثبت تانجانت مربع x بر 2 را متوجه باشین، این مساوی به کوساین x است. یا اگر x بر 2 مثلا در نظر نمیگیری، اگر اینا رو شما x در نظر بگیرین، باز نتیجه کوساین 2x میشه به این شکل. خب اگر 50 رو ما x تصور کنیم، پس نتیجه از این کوساین 2x است، یعنی کوساین 2 ضرب 50. 2 ضرب 50 میشه 100. کوساین 100 نتیجه سوال است. سوال بعدی سوال 21 است. سوال طول قوس است. میگه که اگر x مساوی است به t بر 10 و y مساوی به 2t بر 10 باشه، پرسان شده که در اینجا شما طول قوس را پیدا کنین در صورتی که t بین 0 و 1 باشه. در محاسبه طول قوس از یک فرمول استفاده میشه در صورتی که x و y داده باشه. فرمول طور است که طول قوس مساوی است به انتگرال a تا به b جذر x زبر مربع جمع y زبر مربع نظر به متحول t. خب خیلی طول قوس مساوی است به انتگرال سرحدها 0 و 1 هستن، اون از 0 الی 1 جذر x زبر یعنی مشتق x مشتق t بر 10 مشتق t 1 میشه، مخرج خودش میگیری 1 بر 10 است، یعنی x زبر است.
مربع خیلی در فرقش مربع هم نشته میکنیم. جمع وای زبر بگیره اختصار کنیم 1 2 2 5 ده تی بر 5 است. اون مشتق تی 1 میشه، مشتق مخرج خودش میگیره 1 بر 5 کل مربع عدد ثابت خودش گرفته میشه. دیدی در صورت که در مخرج باشه، در صورت بس که گپای دیگه هم داریم. خیلی طول قوس مساوی است با انتگرال 0 تا به 1 جذر 1 مربع 1 10 مربع 100 1 مربع 1 5 مربع 25 نظر به تی. خیلی طول قوس مساوی است با این یک عدد ثابت است x یا t متحول نداره. وقتی متحول نداشت عدد ثابت همیشه بیرون رشته کنیم. این فکر که از انتگرال بیرون رشته میکنم جذر 5 چون مخرج مشترک هم 100 میگیرم. 100 تقسیم 100 1 1 ضرب 1 1 100 تقسیم 25 4 4 ضرب 1 4 میمونه انتگرال 0 تا 1 اینجا که بیرون بکشیم تنها دی تی. خیلی طول قوس مساوی است با جذر 1 جمع 4 میشه 5 بر 100 ضرب انتگرال عدد ثابت که اینجا 1 باشه، مثل اگر نظر به x باشه 1x میشه، اگر نظر به t باشه 1t، یعنی اینمی انتگرال حلش t میشه. قیمت گذاری 0 تا 1 برش مانده. اصلا جذر 5 خودش باشه مخرج جذر 100 که از 10 است و 0 تا 1 در t که وضع کنیم اول 1 وضع میشه منفی با 0 وضع میشه 1 منفی 0 پس 1 از ضرب جذر 5 بر 10 خود جذر 5 بر 10 میمونه. اینمی حل سوال است. سوال دیگه سوال 22 است. در این سوال پرسان میشه که f(x) مساوی است با x مربع جمع ساین مربع x. گفته که مشتقش را در نقطه پای و 2 پای حساب کنین. مشتق میفهمیم که مایل مماس در نقطه تماس با خود منحنی است. همیشه مشتق را در یک نقطه که میخوایم پیدا کنیم اون نقطه باید روی منحنی باشه که در اونجا مماس داشته باشه. در صورت که نقطه روی منحنی نباشه به این معنی که مشتق وجود نداره، به خاطر از اینکه نقطه که روی منحنی نبود مماس رسم شده نمیتونه. این نقطه را اگر شما چک کنین قیمت پای در سوال به جای x وضع شود، قیمت y 2 پای محاسبه نمیشه. چون پای جا وضع کنیم x مربع پای مربع میشه و ساین پای یعنی ساین x داشته و 0 است. 0 مربع 0 مربع جمع پای مربع پس پای مربع است، یعنی قیمت y پای مربع مبرایه. x که پای باشه y 2 پای نیست، پای مربع است. پس پای و 2 پای اصلا در روی زمین گراف وجود نداره، از خود در نقطه مشتق نداریم. اگر درست‌تر اگر بخوایم به یک طریق دیگر تشریح کنیم متوجه باشیم. تصور کنیم این یک منحنی است. تصور کنیم که این نقطه پای و پای مربع باشه. پای و پای مربع نقطه است که روی گراف وجود داره. چرا پای وضع میگن نه چه پای مربع مبرد. در این نقطه ما خود مماس داریم، این قسمی یک خطه که به هم در اون نقطه منحنی تماس کنه و فقط از پولیش دیر شود. مماس در این نقطه وجود داره. این مماس از خود مایل می داشته باشه. اون مایل از این مماس را بنام چت میکنه مشتق. اما اگر مثلا نقطه پای و 2 پای را در نظر بگیریم، 2 پای و پای فکر کنین این یک نقطه باشه. این نقطه پای 2 پای باشه. پای قیمتش 3 2 پای 6 بزرگ دیگه حساب کنین. ما تقریبی نشته کنیم. اینجا خردتر آمده، اسکیل اینجا زیادتر آمده. فرق نمیکنه، مقصد درک کنی که موضوع چی است. در اینجا شما بر گراف مماس رسم کردن نمیتونین. هر خط رسم کنین مماس به گراف نمی باشه. درست است نه؟ در این نقطه مماس رسم شده نمیتونه، به خاطر مماس چیزی یا خط را میگیم که با منحنی ما خودت در یک نقطه وصل باشه. حالا این نقطه ایش در منحنی کار نداره. اینجا شما هر خط که رسم کنین امر از اون مماس نیست. میشه که بگین که تو یک خط اگر رسم کنیم او باز در این نقطه مماس است، در اون نقطه که داده در اونجا مماس نیست. پس در نقطه پای و 2 پای تابع مشتق نداره. سوال بعدی سوال 26 است. در این سوال پرسان شده که از لوگاریتم 0.08 ضرب
0.003 را کرکتریستیکش را پیدا کنیم. اگر کسی میگه که یار جدا جدا میگیرم بس کرکتریستیک پیدا میکنم، طریقه منطقی نیست. منطقی نمی است که یار کدی دیگه اول ضرب کنی بس کرکتریستیک پیدا کنی. 8 ضرب 3 میشه 24. اینا 2 خانه اشاره اینجا، 3 خانه اشاره اینجا داریم. 3 جمع 2 میشه 5 خانه اشاره، باید هم 5 خانه اشاره داشته باشه. 1 2 مجبور صفر ها بانم. 1 2 3 4 5 این جگه اشاره بانم، 5 خانه اشاره پر میشه. ایدان صفر دیگه هم به خاطر پیش از اشاره باید عدد باشه، از او خاطر اینی همین لوگاریتم حاصل ضرب شد. این کرکتریستیک لوگاریتم هایی که از یک عدد کوچک است، یعنی صفر اشاره چند هستند، همیشه کرکتریستیکشون منفی می باشه و قیمت کرکتریستیکشون امر تعداد صفرهایی که در اول سوال وجود داره تطابق میکنه. خیلی چند صفر در اول داریم؟ 4 تا. کرکتریستیک منفی 4 است. با این ترتیب سوال 29 هم کار میکنیم. در این سوال گفته که لوگاریتم 173.148 داریم، کرکتریستیک پیدا کنیم. در صورت که عدد از یک عدد بزرگ باشه، مثل 173 از یک عدد بزرگ است، کرکتریستیک از او تعداد ارقام صحیحش کمتر گرفته میشه. ارقام قبل از اشاره ارقام صحیح حساب میشه، بعد از اشاره ارقام اشاری حساب میشه. این ارقام صحیح را یک واحد کمتر میگیری. چند عدد هستن؟ 1 2 3 از 3 یکی کمتر، 2 کرکتریستیک مثبت 2 است، یا کرکتریستیک مثبت میباشه. سوال بعدی سوال 30 است. در این سوال گفته که بی مساوی است با ماتریکس 2 5 10 8 پرسان شده که دیترمینانت بی ضرب معکوس بی چی میشه. شما دیترمینانت بی رو بارین، معکوس بی از خود فرمول داره. فرمول معکوس بی طور است که معکوس دیترمینانت یک بر دیترمینانت ضرب ادجاینت بی میکنه. دیترمینانت که دیترمینانت خلاص چی میمونه؟ تنها ادجاینت بی، یعنی از شما تنها ادجاینت پرسان شده. ادجاینت قانون چطور است که در قطر اصلی جای ها تبدیل میشه، 8 و 2 جایشان، در قطر فرعی علامه ها منفی 5 منفی 10. سوال بعدی سوال 36 است. در این سوال پرسان شده که معادله بیضوی به شکل x منفی 0.3 بر 0.3 کل مربع بر 8 جمع y جمع 0.3 کل مربع بر 11 مساوی به 1 است. گفته که قطر اصغر بیضوی کدام خاصیت را داره. من شکل بیضوی را حدس میزنم نظر به سوال، چون اینجا 0.3 یعنی h و k داریم، پس حتما مرکز بیضوی در نقطه 0 و 0 یعنی در این نقطه نیست، در یک نقطه اختیاری دیگه است. کنه h 0.3 y منفی 0.3 یعنی دقیق تر اگر بریم 0.3 منفی 0.3 اینی ناحیه اینی قسمت ها. خب اگر هوایی همطور هر جای بگیری فقط در نقطه 0 0 نگیری بازم عین مفهوم را میکنه. دقیقش اینی قسمت است. اما اگر مثلا یعنی ما مرکز اینی جدا نظر بگیریم هیچ فرق نمیکنه. مخرج x 8 است، مخرج y 11 است، کلان در مخرج y است. اگر کلان در مخرج y باشه به این معنی که a در مخرج y است. به این معنی که a که در مخرج y باشه یعنی رأس‌های اصلی قیمت‌هایشان طور هستند که اگر ورکت یک خط وصل کنیم موازی به محور y بیه. اینی رأس‌های اصلیش است. و خوردش که در قیمت x است یعنی رأس‌های فرعی موازی به خط رأس‌های فرعی موازی به محور x میه. اینی خود از اون بیضوی میشه. یا حفظ کنین عدد کلان در مخرج x بود بیضوی به شکل افقی است، عدد کلان در مخرج y بود بیضوی به شکل عمودی است. این قطر اصغر اینی خط را میگیم که رأس‌های فرعی را وصل میکنه. این خط خودتون بگین که چی حالت داره. این هم محور x است، موازی با محور x است. خلاص. سوال بعدی سوال 37 است. در سوال 37 پرسان شده که در معادله بیضوی x منفی 1 کل مربع بر 81 جمع y مثبت 1 کل مربع بر 169 مساوی به 1 کمیت وضعی انجام های قطر اصغر را پیدا کنیم. این دفعه
نقاط قطر اصغر را گفته پیدا کنید، انجام هایش را که در کجا، یعنی بی و بی زبر و رأس های فرعی را گفته پیدا کنید. همیشه قانون طور است که بی و بی زبر از خود اچ دارن و که دارن، حتما این دو حرف حتما می باشه، اچ و که. این حال بی هم در جمع میشه، یک بار جمع یک بار تفرید. این حال در قیمت اچ جمع میشه یا که، او را میبینی بی در کجا است. شکل عمومی از این معادله را اگر نشته کنم اینطور می باشه شکل عمومیش x منفی h کل مربع بر b مربع جمع y منفی k کل مربع بر a مربع مساوی یک. چریج b مربع چریج a مربع کلان ش مربع می باشه، خوردش b مربع. از اون خاطر همونطور نشته کردیم. مقصد ده هایپربول واسطه نیست کلان شه مربع خودش بی مربع. ده هایپربول هر کس که مثبت بود یا اول بود اونمو ای مربع است. خب این حال بی چون در مخرج اچ هست، بی کت اچ جمع میشه، اچ جمع بی و کی ما فرمول یک هست و از بی زبرش اچ منفی بی و بی خورد، بی و که فرمول هست. خب اچ و که و یا رو باید قیمتش پیدا کنین. به جای منفی اچ در بالا اون منفی یک است، منفی که منفی خلاص اچ مساوی به یک. به جای منفی که در بالا مثبت یک است، این منفی که از مثبت دیگه خلاص نمیشه، از خاطر در قیمت که علامه منفی میمونه، منفی چند؟ یک. و به جای بی مربع است 81، خیلی بی مربع که مساوی به 81 باشه، خود بی چند است؟ جذر میگیرین اطراف جذر بی مربع بی جذر 81 9، قیمت بی 9 است. اینجا قیمت گذاری میکنی، خیلی یک راست اطور میشه اچ یعنی یک جمع بی یعنی 9 و که چند است؟ منفی یک. یک جمع 9 میشه چند؟ 10. اون یکش است 10 و منفی یک. دیگهش اچ یک بود بی 9، اینا هم دفعه تفریق میشن که هم منفی یک. یک منفی 9 منفی یک، یک منفی 9 منفی 8 میمونه، منفی 8 و منفی یک. سوال بعدی سوال 38 است. در این سوال پرسان شده که انتگرال ساین x مکعب جمع 2 ضرب x مربع dx را محاسبه کنید. واضح است که ساین x باشه انتگرال میتونین گرفته، ساین دیگه چیز بود انتگرال گیریش از طریق تعویضی میشه. از خود x مکعب جمع 2 رو شما مساوی یک حرف میمانین، مثلا یو. مشتق یو رو میگیرین، مشتق x مکعب میشه 3x مربع، مشتق 2 صفر است چون نظر به x مشتق گرفتیم dx. معمولا 3x مربع رو میبرین، قیمت dx پیدا میکنین. اگر تنها 3 رو مثبت برین میشه اون دی بر 3x مربع مساوی به dx. حالا این قیمت dx و قیمت یو رو در سوال وضع میکنیم. سوال ما اینطور میشه که انتگرال ساین به جای x مکعب جمع 2 گرفتیم یو، به جای از یو میه ضرب x مربع باشه، به جای dx قیمتش dx دی بر 3x مربع است. x مربع هم x مربع خلاص، یک بر 3 از سوال بیخی بیرون. انتگرال ساین یو نظر به یو میمانه. انتگرال ساین یو نظر به یو مثل انتگرال ساین x نظر به x است. انتگرال ساین x نظر به x منفی کوساین x میشه. انتگرال ساین یو نظر به یو منفی کوساین یو است. جمع سی منفی در اول نشته میشه، منفی 1 بر 3 کوساین، فقط در آخر قیمت یو رو پس قیمت اصلیش نشته میکنی که اون x مکعب جمع 2 است و جمع سی در آخر انتگرال نشته میشه. سوال بعدی سوال 40 است. در این سوال پرسان شده که خط مستقیم 2x جمع 4y مثبت 7 مساوی به 0 به شکل معیاریش نشته کنید. ضریب x که از a می باشه، ضریب y b عدد ثابت c. تبدیل کردن به شکل معیاری طور است که اطراف خود از نیمی معادله را تقسیم جذر a مربع جمع b مربع میکنه. مثبت منفی، بعض اوقات مثبت بعض اوقات منفی. بیا که حساب کنیم جذر قیمت a از 2 مربع جمع قیمت b از 4 مربع. 2 مربع 4 است و 4 مربع 16 جمع 4 میشه 20، جذر 20 میشه. اون مثبت منفی است. مثبت چه بگیریم یا منفی را او را عدد c تعیین میکنه. خود قیمت را a و b تعیین کرد.
یکی ایر مثبت بگیریم یا منفی و سی تعیین میکنه. اگر سی مثبت بود ایر خلافش منفی میگیره، همیشه خلاف سی گرفته میشه. اگر سی منفی بود باز این مثبت میگیری. فعلا سی مثبت است، شما منفی جذر 20 یعنی اطرافش را تقسیم منفی جذر 20 میکنین. کل سوال تقسیم منفی جذر 20 میشه. 2x تقسیم منفی جذر 20 جمع 4y هم تقسیم منفی جذر 20. باز میشه که تنوشه کنیم که مثبت تقسیم منفی پس منفی. اونطور مثبت 7 هم تقسیم منفی جذر 20 مثبت تقسیم منفی منفی 7 بر جذر 20 میمونه. مساوی 0. 0 تقسیم منفی جذر 20 پس 0 است. یعنی شکل معیاری از این معادله است. آخری سوال که از بخش ریاضی از این فرم کار میگنیم، علامه کوساین 888888 پای بر 2 رو پرسان کرده. شما اولی رو اختصار کنین 1 2 2 4 2 8 4 2 8 4 2 8 4 2 8 4 2 8 4 2 8 اینطور. خیلی میشه اس جی ان یا علامه کوساین 444444 پای. خب اینی ضریب پای جفت است. گفتیم ضریب پای اگر جفت باشه چی می باشه؟ کوترمینال 0 می باشه. جفت پای کوترمینال 0 است. عدد تا قمره پای کوترمینال خود پای است. خیلی کوترمینال 0 است یعنی کوساین 0 میشه. اس جی ان یا علامه کوساین 0. کوساین 0 است 1. خیلی علامه 1 را پرسان کرده. این علامه 1 مثبت است یا منفی؟ مثبت. علامه 1 مثبت است. مثبت به تنهایی مفهوم نداره. از او قدر همیشه علامه را که پیدا میکنین، علامه اگر مثبت بود مثبت، اگر منفی بود منفی، قیمت را همیشه 1 میگیره. همیشه. اگر میگه مثلا اس جی ان 1 بر 80% شما علامهش رو میبینید که مثبت است یا منفی. اگر مثبت بود علامه را میگیریم مثبت، قیمت را همیشه 1 میگیری. بخاطر که ما اینجا مهم بر ما تو علامه است، عدد مهم نیست که چند است. 1 را فقط به خاطر از این میگیریم که علامه بدون مفهوم نباشه، یعنی تنهایی مفهوم نباشه. شکر عزیز، درس امروز همینجا به پایان میرسد. تا درس بعدی خداوند نگهدارتون باشه.